سلام دوستای عزیز، امید که جور و صحتمند باشین، از صحت کامل برخوردار باشین. خوش آمدین با من محمد الله دانشیار به یک دیگر از ویدیوهای Parts of Speech یا اجزای کلام. در این ویدیو شما قادر خواهید بود که بدانید noun چی هست، از کدام کلمه گرفته شده هست، noun cases، gender of noun، kinds of noun، types of noun و خیلی چیزهای دیگری که شما تا هنوز با او آشنایی ندارید با ما در این ویدیو بیاموزید. خب دوستان عزیز، noun از کلمه لاتین نامین گرفته شده است که به معنای نیم می باشد. خب noun چی هست؟ یک تعریف کلی واضح در رابطه با noun می داشته باشیم. Noun is the name of person. بگیم noun عبارت از یک شخص است. مانند چی؟ علی، محمود و etc. همین گونه noun is a place. noun یک مکان هست. مانند کابل، افغانستان، امریکا و غیره. Things. Noun is a things. noun یک اشیا هست. مانند pen، book، computer و غیره. Noun is the name of an animal. Noun عبارت از یک نام یک حیوان است. مانند cat، dog، birds and etc. And noun is the name of an idea. An idea. Noun میتونه عبارت از یک ایدیا باشه خودش. مثلا knowledge یک ایدیا میتونه باشه و غیره که ما داریم. Noun is the name of quality of mind. Noun میتواند یک ظرفیت کلی ذهنی باشد. مثلا hate، مثلا dislike، اینها هم یک noun هستند. Noun it can be a title or occupation. Noun میتواند یک تایتل یا همچنین یک شغل باشد. مانند doctor، مانند engineer، like و خیلی چیزهای دیگه هست که در رابطه با noun هست. انشالله ما میخوانیم. خب در قسمت دوم ما در رابطه با roots of noun صحبت میکنیم. ریشه های noun، یعنی ما noun در کدام بخش ها مورد مطالعه قرار میدیم، در رابطه با او بحث میکنیم. The roots of noun ما چی رو میخوانیم؟ cases of noun. یعنی یک cases of noun وقت ما میگیم که ما قضایای اسمی در کجا مورد استفاده میدیم، مثلا من حیث فاعل، من حیث object و من حیث چی و غیره که انشالله 10 دانه cases of noun داریم مورد بحث قرار میدیم. در دومش که هست ما در رابطه با kinds of noun انواع اسم بحث میکنیم. سومش در رابطه با gender of noun یا هر نام از خود یک جندر خاص خود می داشته باشد. و در اخیر همچنان ما در رابطه با number of noun که میتونه plural یا singular باشه که در رابطه با و هر کدامش به طور واضح روشن بحث خواهد شد. این هم بود ویدیو امروز ما. امید که از چیز یاد گرفته باشین و برای دانستن از اینکه cases of noun چی هست و چند دانه cases of noun داریم، ویدیو ما را لایک بکنید، چنل ما را سابسکرایب بکنید و همچنان اگر کدام سوال، انتقاد، پیشنهادی داشتید در قسمت کامنت با ما شریک بسازید. تشکر از توجهتون.